دادگاه خوجند زنی را که در بازداشتگاه پلیسی عینی قصد خودسوزی کرده بود به 1 سال حبس شرطی محکوم نمود. بر علاوه 100 قربان و به پرداخت 17,500 سومانی ضرری که به شرکت ساختمان استده نویه عینی رسانده است موظف شد. دادگاه ساکن 68 ساله نویه عینی ولایت سوخت را به غصب زمین و قصد نابود کردن مال و ملک غیر عیبدار دانست، ولی بنابر سالخوردگی و بیماری به او جزای نسبتاً سبک تعیین کرد. 100 قربان و حکم دادگاه را برابر به سفید کردن خودش میشمارد. اشتراف نکردین، یگون کار نکردین. رحمت دستشد که موی اخمیر جدا کردن، فقط همین یک آشخونی گفتن که کسیسانی جلوم نویسید گفتن وای شما هیچی سیا کردگی نه. همین 1 سال شما به شرطی خیلی دادم گفتن شما هیچ وای نه. سفید کردن. رحمت من دستشد میگم که من سفید کردن. در همین حال 100 قربان و افزود که بدرفتاری خادمان پلیس را به باد فراموشی سپردنی نیست و با راه‌های قانونی جهتی به جوابگاری کشیدن آنها تلاش خواهد کرد. حالا دعوا دارم. دعوا ابول ملیس‌های عینی، پروکورور عینی حالا دعوام های. قضیه 100 قربان و بعد آن سر زبان ها شد که او روز 11 انور از بازداشتگاه پلیسی عینی با بدن سوخته به بیمارستان برده شد. وزارت کارهای داخلی گفت 100 قربان و کوشش سوزاندن خود را کرد، اما زن این ادعا را رد میکند. بینندگان عزیز، تفصیلات قضیه مربوط به 100 قربان و را میتوانید در وبسایت ما و همچنین آزادی ویدیو پیدا نمایید.